ایزابل شو. هر آواز شادی مامانم میخواد. منم تو شکمش باهاش میخوندم و میرقصیدم. شبا با لالایی ملایمش منو میبود تو دل رویاها. خیلی باحال بود وقتی مامانم یه ساندویچ بزرگ یا یه بستنی قیفی بزرگ یا یه شکلات خوشمزه میخورد و منم کلی از طعمش لذت میبردم. وقتی مامانم لب دریا میرفت میتونستم صدای دریا رو بشنوم، ولی تصورشم نمیکردم که دریا میتونه اینقدر بزرگ و قشنگ باشه با کلی ماهی و جونورای جور و جور. یا وقتی مامانم تو چمنزار قدم میزد صدای قشقش بوته ها رو میشنیدم و با خودم فکر میکردم این چه صدای عجیبیه. راستشو بخوای از صداش قلقلکم میگیره. دوست جونجونی من، واسه اینکه از ویدیوهای بعدی جا نمونی دکمه سابسکرایب رو بزن و زنگوله کنارش رو فعال کن.